پس حالا تو این حالت میتونم فرم عضله رو مشخص بکنم. و یه خوبی که داره، یه حالت جگل داره که مثلا حالت چربی رو میتونه ایجاد بکنه که عضله میلرزه مثلا تو حرکت. خب میشه. حالا این عضله چجوری میتونه روی کاراکتر ما تاثیر بذاره؟ یادتون نره سابسکرایب کنید. سیوش کنم، یه سیو از بگیم به اسم ماستر. ما یه چیزی داریم به اسم اینفلوئنس. در واقع میتونیم یک آبجکت رو کاری بکنیم که مثل این مفصلی که گذاشتیم روی کاراکترمون تاثیر بذاره. من عضله رو انتخاب میکنم، کاراکترم رو هم انتخاب میکنم، میام توی قسمت اسکینینگ تو بخش ادیت اینفلوئنس، اد اینفلوئنس رو میزنم. حتما گزینه یوز جیومتری باید روشن باشه. لاک ویت رو هم میذاریم. یوز جیومتری یعنی میگه که تو الان داری از یک آبجکت برای به عنوان مفصل استفاده میکنی، پس آبجکت باشه. و لاک ویت هم میگه که خودش به تنهایی هیچ تأثیری نذاره. اون ولیوهایی بود که پینت میکردیم بین سیاه و سفید بود، میگیم به صورت پیشفرض ولیو صفر باشه که خودمون مشخص بکنیم چه جوری روی آبجکتمون تاثیر بذاره. خب پس این رو میزنیم. این ارور هم که میدم شما نیست. خب یه نکته خیلی مهم، من الان میام اینو پینتش میکنم، میخوام این عضله رو اینجا تاثیر بذاره. اولا باید لایک که اصلا لایک هم نیست برمیداریم، یعنی اگه ولیوی جوینت هامون اینجا لایک بود باید این قفل رو از اینجا برمیداشتیم. خب میگم این عضله رو این بخش تاثیر بذاره، مطار اسمیتش هم بکنیم. خب اینو هایدش کنیم. الان دست کاراکتر رو حرکت میدم ولی هیچ تأثیری نذاشت. چرا؟ چون باید ما اتفاقی که داره میفته اینه که این عضله داره ورتکساش جا به جا میشه که این دفورمیشن صورت میگیره. پس ما باید بیایم توی نود اسکینمون حتما گزینه یوز کامپوننت رو فعال بکنیم و بگیم که از جابجایی ورتکس ها تاثیر بگیر، نه از جابجایی خود آبجکت. یعنی اگر من الان ماستر رو بگیرم، البته نمیتونم حرکتش بدم لاکه، اگر میتونستم همینجوری خودش رو موو بکنم تاثیر داشت، ولی چون داره ورتکس هاش حرکت میکنه تاثیر نداره. پس ما باید بیایم تو نود اسکین بگیم یوز کامپوننتش فعال بشه و به محض اینکه این اتفاق بیفته فرم عضلمون تا یه جاهایی ممکنه به هم بریزه. ببینید علتش چیه که این اتفاق میفته؟ علتش دوال کواترنیو نمونه. ماسل و دوال کواترنیو کنار هم دیگه سازگاری ندارن. یعنی اگر من این رو بذارم رو کلاسیک لینیر درست میشه. یعنی الان عضله داره یه حجمی رو به دست میده. خب ولی من چجوری میتونم هم دوال، یعنی هم اونو میخوام هم اینو میخوام، چیکار باید بکنیم؟ اینو میذاریم روی weighted blended. در واقع میتونم dual quaternionم رو paint بکنم، بگم اونجاهایی که muscle داره dual quaternion نداشته باشه. خب پس میام توی paint skinم، بعد تو این بخش یه دونه weight type داره اینجا که من این رو باز میکنم، از skin weight میذارم روی این DQ blend weight که در واقع همون dual quaternionمه. خب من این رو یه بار flat میزنم و کل آبجکت هم باشه، بعد ریپلیسش میکنم، میگم اینجاها دوال کوترنیو نمیخوام. و تو این حالت دیگه مشکلی پیش نمیاد. ولی اگه مثلا به اینجا اد بکنم دوباره اینو جابجا میشه. چرا؟ چون دوال کوترنیو رو اون بخشایی که عضله داره تاثیر میذاره، یه تاثیر در واقع داره ایجاد میکنه، باعث میشه عضله دو برابر بیشتر از حد عادیش حرکت بکنه. خب پس این یه راهشه که در واقع من از ترکیب دلتا ماش دوال کواترنیون و ماسل دارم استفاده میکنم. اما خب اگر من بخوام کل بدن کاراکترم رو ماسل بذارم نتیجه خوبی میده، نتیجهشم واقعا نتیجه درستیه، اما ممکنه کارم رو خیلی سنگین بکنه. برای همین میایم از یک روش دیگه استفاده میکنیم، از یک سری مورف استفاده میکنیم که یکی از بچه‌هام سوال میکرد برای حالت صورت چه کاری باید انجام بدیم، که اگر مثلا با جوینت بود چجوری میشه حالت صورت رو ایجاد کرد، کاراکترمون لبخند بزنه، که با همین تکنیک میتونید این کار رو انجام بدید که الان میخوام بگم. خب من
فایل قبلی رو باز بکنم. ویندو آتلایر. خب کلا نود ماسلم رو پاک میکنم. الان چی دارم؟ فقط یه کاراکتری دارم که دوال کوترنیون داره و دلتاماش. دلتاماشمون هست، دوال کوترنیونمون هم هست. خب موچش رو جا بود. من یه اشتباهی انجام دادم. اینجا خب میتونیم از مورف استفاده کنیم، یعنی به کاراکترمون بگیم زمانی که دست زاویه گرفت یک بلند شیپ روش یک مورفی اجرا بشه و حالت عضله رو ایجاد بکنه و میتونیم خیلی کارهای بیشتری هم روش انجام بدیم. خب اما نکته ای که خیلی مهمه، اگر من بلند شیپ رو مستقیم به این کاراکتر نسبت، این همون چیزیه که باعث شد من باد کانکت بشم تو خواب، اگر من بلند شیپ رو به همین شکل حالت عادی نسبت بدم به کاراکترم، باعث میشه الان اینجا رو نگاه کنید اینپوت کاراکترم به چه صورته، دلتا ماش، اسکین، بلند شیپ میاد بعد از اینها قرار میگیره و زمانی که مورف بعد از این پارامتر قرار بگیره باعث میشه چه اتفاقی بیفته؟ حرکت در واقع تأثیر پوست روی کاراکتر رو تحت کنترل قرار میده و باعث میشه که دفورمیشن درستی نداشته باشیم. برای همین چه کاری انجام میدیم؟ میتونیم بیایم بلند شیپ رو نسبت بدیم، یه راهش اینه. بعد بیایم توی قسمت اینپوت های آبجکتمون و بلند شیپ رو با کلید وسط موس درک کنیم بندازیم قبل از دفورمر اسکینمون. یه راهش اینه. راه دیگه چیه که من این روش رو بیشتر دوست دارم، یه مقدار ممکنه کارمون رو سنگین تر کنه. یه کپی از آبجکتم میگیرم. بنش. این آبجکت دیگه نه اسکین داره نه چیزی. یعنی اگه من بیام تو آوتلاینر یه آبجکت خالی به این شکل دارم. و آبجکت اصلی که من اسم آبجکت اصلی رو میذارم به عنوان رفرنس هم باشه، رفرنس جیومتریم باشه. خب بعد این رو انتخاب میکنم و حالا میگم این آبجکت هم به عنوان بلند شیپ نسبت داده بشه به آبجکت اصلی. خب میایم اینجا یه بلند شیپ میزنیم. حالا بیام تو بلند شیپ، یه نود بلند شیپ اینجا اضافه شده، ویندو تو انیمیشن ادیتور بلند شیپ. من این آبجکت رو بیارم این ور. این آبجکتی که قراره رندر بشه و اسکین نداره، فقط یه بلند شیپ داره. خب زمانی که کاراکتر حرکت بکنه این باش حرکت نمیکنه، چون که باید بلند شیپ هم اجرا بشه. من این رو میذارم روی یک. حالا هر اتفاقی برای این کاراکتر بیفته روی این کاراکترم به وجود میاد. من این رو برمیگردم سر جاش و از اینجا به بعد کاراکتر، بعد از اینکه کار اسکین کامل تموم شد، کاراکتر اصلیم رو هاید میکنم. یکی دیگه از دلایلی که این کار رو انجام دادم به خاطر دلتاماشی بود که روی مایا اضافه شده. شما زمانی که دلتاماش رو به آبجکتتون نسبت میدید باعث میشه حرکت ورتکس ها توی دفورمیشن ها یه مقدار نرمتر بشه و فاصله ورتکس ها رو یکسان سازی میکنه و این باعث میشه روی بلند شیپتون هم تاثیر بذاره و نتیجه درستی از مورف نگیرید. یعنی بلند شیپتون یه چیز دیگه بوده ولی تو حرکت دست کاراکتر که میخواد عضله منقبض بشه اصلا یه چیز دیگه میبینید. برای همین اومدم یه کپی گرفتم و حالا روی یه کاراکتری که نه دلتا ماش داره، نه دوال کوترنیون داره، نه اسکین داره کار میکنم. خب میام توی بلند شیپم، تو هورایزنتال. یه بلند شیپ جدید واسهش درست میکنم. بعد اد نیو تارگت رو میزنم و گزینه ادیت رو فعال میکنم. دست کاراکتر رو تو اون حالتی که میخوام قرار میدم، مثلا اینجوری، و شروع میکنم فرم عضلات رو براش ایجاد کردم. مثلا این عضله قراره یه مقدار منقبض بشه، عضله پشت بازو کشیده میشه یه مقدار
بعد اگر فرم اینجا گرد شده که در واقع آرنج باید حالتش حفظ بشه، این رو درستش میکنم. و اینا یه چیزایی که شاید توی اسکین نشه خیلی راحت بهش رسید. و یکی از ویژگی های دیگه اینه که خیلی خیلی سبک میشه کارتون. اگر این قسمت، حالا اینا باید توی اسکین در میومد اینجاها که تمیزتر بشه، ولی حالا بعد این کناره های ساعد یه مقدار برجسته تر میشه، این عضله هایی که داریم روی ساعد. حالا فرض کنیم که حالت این الان اوکیه، من میتونم با استفاده از اسکالپتی هم که تو خود مایا هست یه مقدار روی این آبجکت بیشتر کار بکنم. خب سایزش که اوکیه، میتونم همین اوکی دیگه. حالا چجوری اینو من باید به کاراکترم نسبت بدم؟ یه روش سدیلونکیه. ما برای کنترل کردن آبجکت هامون چند روش داریم که در واقع میتونیم از کانکشن ادیتور استفاده کنیم. مثلا من میخوام بگم که زمانی که این کره داره حرکت میکنه این باکس رو هم با خودش حرکت بده. میام توی ویندو، جنرال ادیتور، کانکشن ادیتور. خب کره رو انتخاب میکنم، میگم سمت چپ سمت راست رو کنترل میکنه، میگم مقدار ترنسلیتش یعنی مقدار عددی که اینجا هست یا چی رو کنترل بکنه، ترنسلیت این باکس رو، اینو انتخاب میکنم و اینجا لودش میکنم. حالا زمانی که این کره حرکت میکنه این باکس هم باهاش حرکت میکنه، در واقع مقدار ولیو این کره داره کپی میشه همزمان برای این باکس هم. یه راهش اینه. راه دیگه سدیریونکیه. در واقع سدیریونکی مثل انیمیت کردن میمونه، انگار داریم سدکی تعریف میکنیم برای آبجکتمون و این سدکی به جای اینکه در قالب زمان قرار بگیره در قالب یک پارامتر قرار میگیره. یعنی مثلا میتونم بگم زمانی که مقدار ترنسلیت x این آبجکت هم شد 40، مقدار ترنسلیت y این آبجکت هم مثلا بشه 80. یعنی دستم خیلی بازتره. چجوری این کار رو انجام میدیم؟ میایم توی منوی ویندو، ببخشید توی بخش انیمیشن، توی کی set driven key set. زمانی که set رو انتخاب بکنم میام این کلر رو سلکتش میکنم، لود درایور رو میزنم به عنوان کنترل کننده، باکس رو انتخاب میکنم، دریون به عنوان کنترل شونده و اینجا میتونم مشخص کنم، بگم یک پارامترم مثلا ترنسلیت وای چند تا پارامتر دیگر رو کنترل کنه. و یکی از ویژگی های خوب ست دریونکی اینه که میتونه یک پارامتر تحت کنترل چند تا پارامتر دیگه باشه و یک پارامتر میتونه تعداد زیادی پارامتر دیگر رو کنترل کنه. البته تو کانکشنیتور هم میتونه این اتفاق بیفته که یک پارامتر چند تا پارامتر رو کنترل کنه، ولی اینکه یک پارامتر تحت کنترل چند تا پارامتر دیگه باشه امکان پذیر نیست. خب اما تو سدیم این که میشه. خب من میگم ترنسلیت وای این آبجکتم بیاد مثلا ترنسلیت زد باکسم رو کنترل کنه. خب میگم زمانی که صفره ترنسلیت این هم صفر باشه. یک کی براش تعریف میکنم، کره رو انتخاب میکنم، تو ترنسلیت وای حرکت میدم. مثلا میگم زمانی که رسید به 150 ترنسلیت زد این باکس هم بشه مثلا 80.
یا هر مقدار عددی دیگه‌ای که میخوام و یه کیه دیگه هم اینجا براش تعریف میکنم. حالا زمانی که کره رو حرکت میدم این باکس هم به دنبالش توی اون فاصله حرکت میکنه. خب از همین قابلیت میتونم استفاده بکنم برای عضله این کاراکترم. خب یعنی میگم اگر این یه راهش با روتیت که کار اشتباهی الان میگم چرا، اگر روتیت این جوینت هم مثلا شد چقدر منفی 90 بذاریم، شد منفی 90 این مورف اجرا بشه، ادیتش هم حتما خاموش کنید بعد از اینکه کارتون تموم شد. خب این مورف اجرا بشه. خیلی خب چرا استفاده کردن از روتیت غلطه برای این کار؟ شما زمانی که روتیت میکنید بر اساس یک محور داره این اتفاق میفته، یعنی محور وای هم داره روتیت میشه، اما ممکنه دست کاراکترم تو یک زاویه اینچنینی قرار بگیره و این مقدار روتیت تغییر بکنه، یعنی دیگه فقط تحت کنترل محور وای نباشه، محور دیگه هم دخیل بشن داخلش، یه جایی ممکنه اصلا زاویه دستم تغییر بکنه و محور وای اصلا روتیتی نداشته باشه و من نیاز داشته باشم این بلند شیپ اجرا بشه. اگر به روتیت بزنید به یه سری مشکلاتی تو کار برمیخورید که یه دفعه مثلا موقع خم شدن تو یک زاویه خاص یک دفعه بلند شیپ میاد یک میشه بعد یه دفعه صفر میشه، در واقع یه جامپی روی عضله اتفاق میفته. خب پس باید چی کار بکنیم که این اتفاق نیفته؟ خب من اینو صفرش میکنم. ما یه ابزاری داریم به اسم دیستانس. دیستانس کارش اندازه‌گیری دو تا فاصله است. میام تو منوی کرییت، توی میجر تول دیستانس، خب یه لوکیتور اینجا میذاری یه لوکیتور اینجا. الان بیام توی آسلاینر دو تا لوکیتور دارم که با جابجا کردن این دو تا فاصله این اندازه گرفته میشه واسه. خب بینش من یکی از این لوکیتورها رو میبرم میچسبونم به این جوینت، یکی دیگر رو میبرم میچسبونم به این جوینت. حالا با روتیتین این دیستنس داره تغییر میکنه. چرا؟ یکی طورمون چرا کار نمی کنیم؟ آه این چیز به خاطر رکوردی که داره میشه همزمان یه اتفاق اینجوری میفته. خب این جا میمونه، تکون که میدم برمیگرد. ولی خب تو حالت عادی کار بکنید این باش حرکت میکنه و این فاصله تغییر میکنه و حالا این بلند شیپ به جای اینکه بیا تحت روتیت یک جوینت باشه میاد تحت کنترل این فاصله قرار میگیره و دیگه اون مشکلات پیش نمیاد. خب و حالا ست دریون کیمو برای این دیستنس میزنم، دیستنس رو انتخاب میکنم، لودش میکنم اینجا. یه نکته خیلی مهمی که تو سلکت دیستنس هست اینه که آبجکت هایی یا هر چیزی که ما تو مایه داریم یک نود ترانسفورم داره و یک دونه شیپ داره. اگر من خود دیستنس رو انتخاب بکنم یه سری ترانسلیت و روتیت و اسکیل اینجا میبینم و اگه اینجا لودش بکنم پارامتری به اسم دیستنس ندارم، حتما باید دیستنس رو انتخاب بکنم، اروکی رو روی کیبورد به سمت پایین بزنم تا سلکشنم بره روی شیپش و بعد لود درایور رو بزنم. حالا پارامتر دیستنس اینجا میاد، بعد بلند شیپ هم رو انتخاب میکنم، سلکت رو میزنم، صفرش کنیم، لود دریون رو میزنم، بعد یکی اینجا براش تعریف میکنم. حالا تو اون زاویه که مد نظرم بود میام و بلند شیپ هم رو یک میکنم و دوباره یکی میزنم. حالا چه اتفاقی میفته؟ با جابجا شدن این جوینت مقدار بلند شیپ هم داره تغییر میکنه. خب کاراکتر رو بیارم و فرم عضله کاراکتر هم میتونه شکل بگیره. همین ببخشید همین کار رو من میتونم برای صورت کاراکترم هم انجام بدم، یعنی مثلا جوینت کنار لب رو میگیرم مثلا میارم به سمت بالا، میخوام لبخند وقتی میزنه این گونه برجسته بشه. با جابجایی یه جوینت شاید این اتفاق نیفته یا با جابجایی اون کرف شاید این اتفاق نیفته. میایم چیکار میکنیم؟ از این بلند شیپ استفاده میکنیم، میگیم با مقدار تغییری که روی این جوینت اتفاق میفته بیاد فلان مورف اجرا بشه و این فرم صورت هم شکل بگیره و لبخندی که میزنه لبخند درستی باشه. خب
حالا همین کار رو من روی خود اون کاراکتر انجام دادم کامل. بیایم اینجا ریگ، من حجم فایل رو ببینم، ریگ 9 رو باز کنیم. خب دیویژن رو کم بکنیم، بعد وای فریم رو هم خاموش کنیم، لایت رو هم ببریم. حالا سیاه شده، باز این هم مشکل گرافیکه. خب الان من اینجا نود دیستنس هم رو که بیارم به این شکل، روی دونه دونه جوینت های این کاراکتر یه سری نود دیستنس قرار گرفته که هر کدوم داره، هر کدومش به یه استخون متصله. یعنی اگر من بیام این جوینت کنترل رو بگیرم و حرکت بدم، یه دیستنس داره اینجا تغییر میکنه، وقتی میبرمش بالا یه دیستنس دیگه داره تغییر میکنه، میارمش پایین یه دیستنس دیگه داره تغییر میکنه، و همین اتفاق برای تمام قسمت های بدن افتاده به این شکل، این به این صورته. یا مچ کاراکترمون یه دیستنس اینجا داره، هر کدوم از انگشتا دیستنس دارن. یکی از چیزایی که خیلی تمیز تو اسکین نمیشه در آورد انگشتاست، چون دست کاراکتری که مثلا مشت میشه این فضای بین انگشت خالی میمونه خیلی وقتا، ولی زمانی که از این مورف استفاده میکنید، دست کاراکتر زمانی که مشت میشه قشنگ این فضا رو پر میکنه، و حتی میتونید مثلا این چروک ها رو هم روی دست ایجاد بکنید اگه تعداد ورتکس ها زیاد باشه. خب بنشین، و اینها هم بلند شیپ هایی که برای خود کاراکتر زده شده، یعنی تو جهت های مختلف هر کدوم یه مورف داره، یه خورده زمان میبره ولی دیگه خواب بادکنک نمیبینید، خیلی راحت پروژه رو ادامه میدید. خب باز همین برای پا، یکی دیگه از مشکلات مثلا روی قسمت پا، زمانی که پا میاد بالا این قسمت رون توی بدن فرو میره، ولی با استفاده از این بلند شیپ میتونید تا حد ممکن اینو حفظ بکنید. یا فرم باسن خیلی وقتا توی حرکت از بین میره، ولی این بخاطر رو پول وکتوره میتونه فرمش رو حفظ بکنه بینش. و همین هم برای چشما هست. بذارید کنترل چشمم یکی پرسید، اینو من بگم، ما برای کنترل کردن چشم از یه کانسترینی به اسم ایم استفاده میکنیم. خب من اینو بذارم اینجا، بریم توی رندرینگمون یه خیلی خوب فرض کنیم این چشم کاراکترمونه، بیست ترانسفورم بزنیم. ما یه کانسترینی داریم به اسم ایم که در واقع چیکار میکنه؟ یکی دیگه از روش های کنترل کردن موقعیت آبجکت هامونه. مثلا من یه لوکیتور اینجا درست میکنم، یه آبجکت رو به عنوان کنترل کننده در نظر میگیرم، میگم این آبجکت هم ترنسلیتش بیاد روتیت یا چرخش آبجکت رو کنترل کنه، یعنی این چشما همیشه به این نگاه کنه. خب من این رو انتخاب میکنم، یکی از چشما رو میگیرم، توی بخش ریگین که بیاید یه منوی داریم به اسم کانسترین. خب توی کانسترین من یه ایم میزنم، اینو انتخاب میکنم، یه ایم هم به این میزنم. حالا زمانی که اینو حرکت بدم این باهاش حرکت میکنه، یا چون یه دونه کنترل بیاد جلو مثلا این چشش چپ هم میشه اینجوری. خب ما همین کار رو برای این کاراکترمون هم انجام دادیم، در واقع زمانی که چشم این کنترل حرکت میکنه چشم کاراکترم هم باهاش جابجا میشه. این کنترلی که روی پوست کنار چشم هست، چون زمانی که چشم حرکت میکنه خود پلکان باهاش بالا پایین میشه. خب
اینو چه جوری میشه ایجاد کرد؟ اینم دقیقاً همون ست دریون کی که کار کردیم. یعنی من اومدم چه کاری انجام دادم؟ جوینت ها رو بیاریم. این جوینت ها در واقع اومدن ست دریون کی خوردن. یعنی زمانی که کنترل میره بالا، البته با کنترل نیست، با خود روتیت چشمه. زمانی که این کنترل میره بالا، چی رو کنترل میکنه؟ چشم کاراکترم رو داره کنترل میکنه. و زمانی که چشم میچرخه، استخونهای این پلک با ست دریون کی حرکت کردن که در واقع چرخششون به همدیگه متصل شده. مثلا گفتم روتیت این چشم شد مثلا 45 درجه، روتیت جوینت هم بشه 45 درجه یا برعکس، و تو جهتهای مختلف این اتفاق میتونه بیفته. یه سری کنترلای دیگه هم میشه گذاشت. باز این با همون بلند شیپیه که الان کار کردیم. مثلا مردمه که چشم میخواد بزرگ و کوچیک بشه، با استفاده از این میتونه این اتفاق بیفته که مردمه که چشم و سایزش رو تغییر بدیم. کسی چیزی گفت؟ نه توهم زدم کنم. خب و این از پس این میشه پروسه ساخت کاراکترم. باز همین حالت توی سرشونه و حالا کاش فرصت بود حالا بیشتر میشد کار بکنیم روی حرکت اجوه میاد حالا که میتونیم حرکت های مختلف کاراکتر رو کنترل کنیم. مثلا زمانی که سرشونه میچرخه، آیا دست ها دنبالش حرکت بکنن یا نه، و من میتونم اینو مثلا کنترل بکنم که آره دست کاراکترم هم میخوام با سرشونه حرکت بکنه به این شکل، و اون یکی دست هنوز حرکت نمیکنه. یا وقتی سرشونه داره میچرخه، سر کاراکترم هم باش حرکت بکنه و جهت سرشونه رو بگیره یا نه، به این شکل مثلا میتونه باش حرکت بکنه. مثلا این کنترلایی که انیماتور میتونه ازشون استفاده بکنه، مثلا کاراکتر میخواد راه بره، تو این راه رفتن مثلا داره سرشونه حرکت میکنه اما میخواد سر روبرو رو نگاه بکنه، میتونه از این استفاده کنه. نه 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 توی مثلا این خور باشه توی ورژن‌های قدیمی‌تر ما، یا ما باید یه دوپلیکیت میگرفتیم و با اون دوپلیکیت مورف رو ایجاد میکردیم. اما تو این ورژن جدید شما رو خود آبجکت ات تارگت رو میزنید، یه گزینه ادیتون وسط اضافه میکنه، یعنی تو خود بلند شیپتون اینجا اضافه میکنه که با فعال کردن این ادیت میتونید اصلاح بکنید فرم بلند شیپ رو. اما برای میرور گرفتنش بگم تکنیک میرورشو خوره میخواید ازش استفاده کنید بگم، اگه نمیخوام چیز کنم مغازه داره هستن اگه میخوای بیارم، حالا اگه میخوای استفاده کنید بذارید تکنیک میرور گرفتنش رو بگم، چون یه خورده کار سختیه، یعنی دقیقا همین اتفاق بخواد این ور بیفته. یک سری پلاگین های هست برای میرور گرفتن بلند شیپ، اگر پیدا نکردید از این روش استفاده بکنید. به چنل اینورس سابسکرایب کنید تا صدها ویدئوی آموزشی رایگان رو از دست ندید.